افزایش خیزش های مردمی بر ضد طالبان. عطا محمد نور میگوید هزاران تن بر ضد طالبان برای دفاع از خاک خود آمادند. ما دوستایی داریم، مثلا نقیبی صاحب در قندار، امیر صاحب اسماعیل خان در هرات، در غور، در بادغیس، در مشرقی، فرماندهان نامدار در جنوب شرق، در جنوب، در تمام ساحا، بالاخره در نو ولایت شمال، بامیان و مرکز حضور گسترده داریم. نگرانی سازمان ملل در رابطه با افزایش خشونت ها در افغانستان. دبورا لاینز میگوید حکومت تحمیل شده از طریق زور برای هیچ کس قابل قبول نخواهد بود. با انفجار در ایالت پنجاب پاکستان، در نتیجه این انفجار دو تن کشته و در کنار زخمی شدن 17 تن دیگر، خسارات هنگفت مالی نیز به مردم وارد شده است. به نام خدا و با عرض سلام به بخش خبرهای دری کابل نیوز خوش آمدید. من خاطر احمدی هستم با ادامه خبرهای این ساعت. در شمار از ولایات افغانستان تعداد خیزش‌های مردمی بر ضد طالبان رو به افزایش است. پس از سقوط برخی ولسوالی‌ها به دست طالبان در کنار ولایات دیگر افغانستان، در ولایات شمالی نیز هزاران تن با اسلحه مجهز برخلاف طالبان بیرون شدند و میگویند که از خاک خود دفاع میکنند و اجازه نمیدهند تا طالبان مناطق دیگر را تصرف کنند. حتی محمد نور والی پیشین بلخ میگوید که هزاران تن برای دفاع از خاک و کشور خود در کنار نیروهای امنیتی بر ضد طالبان آمادند و مقامات میگویند که خیزش کنندگان مردمی طبق هدایت رئیس جمهور امکانات و تجهیزات داده می شود. آگاهان امور میگن خیزش های مردمی بر ضد طالبان باید در یک چوکات امنیتی تنظیم شوند و نباید در آینده به درد سر برای حکومت و مردم مبدل شوند و مشروعیت آنان زیر سوال برود. پیام مردمی بر ضد طالبان در شمال و ولایت دیگر کشور پس از آن افزایش یافت که طالبان شمار زیادی ولسوالی ها و پوسته های امنیتی نیروهای افغان را تصرف کردند. عطا محمد نور والی پیشین بلخ میگوید هزاران تن در کنار نیروهای امنیتی و دفاعی افغان بر ضد طالبان اسلحه برداشتند و برای دفاع از خاک و کشور خود آمادگی دارند. حضور ما در سرتاسر افغانستان است، الحمدلله. ما دوستایی داریم، مثلا نقیبی صاحب در قندار، امیر صاحب اسماعیل خان در هرات، در غور، در بادغیس، در مشرقی، فرماندهان نامدار در جنوب شرق، در جنوب، در تمام ساحا، بالاخره در نو ولایت شمال، بامیان و مرکز حضور گسترده داریم. در این حال مقام ها می گویند که طبق هدایت رئیس جمهور تمام امکانات و تجهیزات به خیزش کنندگان مردمی داده می شود. در جلسه سرقماندانی اعلی که دیشب 8 بجه شب دایر شده بود، رئیس جمهور هدایت دادند که ما به ولایت های شمالی سفر بکنیم، در ولایت هایی که مشکلات وجود داره هماهنگی ایجاد بکنیم و بر سربازا بگوییم که شما تنها نیستین. جناب مویسی وزارت داخله در اینجا تشریف دارن، اینا به ما وعده دادن که هر نوع امکاناتی که چی در مرکز بوده باشه و چی در داخل ولایت بوده باشه، نظر به جلسه سرقماندانی اعلی قوای مسلح در اختیار نیروهای مردمی که در کنار نیروهای امنیتی از دو روز بسیج شدند. در حال حاضر علاوه بر مردم کندهار و خوست، مردم ولایات شمال افغانستان نیز به حمایت از نیروهای امنیتی و دفاعی افغان و بر ضد طالبان اسلحه برداشتند. قوم پشهی منگرهار و لغمان نیز به رهبری حضرت علی عضو ولسی جرگه بر ضد طالبان قیام کرده اند. وزارت امور داخله نیز هشدار می‌دهد که نیروهای امنیتی و دفاعی افغان به حمایت هزاران تن قیام کننده مردمی طالبان را سرکوب خواهند کرد. ولس د تل په سیر په پراخه کچه په ټولو ولایتونو کې د خپل ویړلي امنیتي او دفاعي ځواکونو ترڅنګ کلک ولاړ دی او په زرهاو تنه د امنیتي او دفاعي ځواکونو سره ګډ د دښمن پر وړاندې جنګیږي. طالبان هیڅ خوندي ځایونه نه لري او په هر ځای کې به د امنیتي او دفاعي ځواکونو لخوا کلک وځپل شي.
قیام مردمی بر ضد طالبان در شمال و ولایات دیگر افغانستان پس از آن شدت یافت که گروه طالبان در نقاط مختلف کشور چندین ولسوالی و پوسته های امنیتی نیروهای افغان را تصرف کردند و برخی ولسوالی ها بدون مقاومت و درگیری به این گروه واگذار شد. اما آگاهان امور ابراز نگرانی می کنند که اگر این قیام کنندگان بر اساس یک میکانیزم مشخص قانونی تنظیم نشوند، احتمال دارد که در آینده برای مردم و حکومت به درد سر جدی مبدل شوند و جبهه ضد حکومت را شکل بدهند. جوان دولت باید د دې پر ځای چې په ملیشو باندې سرمایه گذاری وکړي، همدا سرمایه گذاری په امنیتي او دفاعي ځواکونو کړي وي، همدا خلک امنیتي او دفاعي ځواکونو لیک ته راوسي. یو په دې کې شک نشته چې دا ملیشو د افغانستان د دولت په امکاناتو باندې جوړ شوی دی او په همدې امکاناتو باندې د طالبانو پر وړاندې درېدلی دي. لکن که چېرې دا مدیریت نشي او د افغانستان امنیتي او دفاعي ځواکونو لیک ته رانشي، دا به خپله د افغانستان د دولت دپاره یو لوی سرخوږی جوړ شي. د دغه خلکو د منظم کولو دپاره باید په نړیوالو اصولو باندې د بشرپالنې نړیوال قوانینو په رڼا کې، د اسلامي قوانینو په رڼا کې او د افغانستان د نافذه قوانینو او عسکري قوانینو په رڼا کې باید دولت دغه ټول په نظر کې ونیسي او دغه خلکو په منظم کولو کې باید تر اخري هدف پورې کوشش وکړي. آنون میگویند با توجه به تجارب گذشته افغانستان، ملیشه سازی به جزیره های قدرت مبدل شده و می افزایند که اکنون نیز ابتکار این ملیشه ها را جزیره های قدرت در اختیار خود گرفتند. ده ملیشه و جوړول دا هیچ ځای کې سمه نتیجه نه ده ورکړې. افغانستان خپله ډېر زیات بد تاریخ لري، ځکه دا د قدرت په جزیرو باندې بدلېږي. همدا اوس هم د قدرت جزیرو د ملیشو ابتکار په لاس کې اخیستی، دا په خپله تر طالب خطرناکه دي. دا نه یوازې د امنیت په ټینګښت کې څه کومک نه کوي، بلکې ډېر زیات نور مشکلات هم رامنځته کوي. د دولت وقار، عزت، حیثیت، مشروعیت ټولو ته صدمه رسوي. این در حال است که کابل نیوز چند ماه قبل گزارش را نشر کرده بود که تلاش های ملیشه‌سازی در شمال افغانستان ادامه دارد و همزمان با آن آگاهان می گویند که پیشروی ناگهانی طالبان زمینه ملیشه‌سازی را مساعد کرده است. روزنامه نیویورک تایمز می گوید تجارب گذشته نشان داده است که ملیشه‌ها کابل را به مخروبه مبدل کردند. نیویورک تایمز روزنامه امریکایی همزمان با خروج نیروهای خارج از افغانستان با اشاره به تشدید جنگ و ایجاد ملیشه ها خلاف طالبان از سوی قماندانان پیشین جهادی گفته است دهه 70 باید فراموش نشود، زیرا همین ملیشه ها بودند که هزاران افغان بیگناه را کشتند و کابل را به مخروبه مبدل کردند. از سوی دیگر NPR رادیوی ملی امریکا در یک گزارش با اشاره به ملیشه سازی در شمال افغانستان گفته است اگر حکومت افغانستان وضعیت را با تدبیر کنترل نکند، جنگ سالاران پیشین افغانستان را وارد یک جنگ تازه خواهند کرد. نماینده خاص سازمان ملل برای افغانستان میگوید که طالبان خلاف تعهدات خود خشونت‌ها را در افغانستان چند برابر افزایش دادند. دبورا لاینز نماینده خاص سازمان ملل برای افغانستان که به شورای امنیت سازمان ملل در رابطه با وضعیت افغانستان گزارش میداد گفت که ادامه عملیات نظامی طالبان سبب ادامه خشونت‌ها خواهد شد، اما ایجاد هر گونه حکومت از طریق زور در کابل برای هیچ کس قابل قبول نیست. وی گفته است که طالبان از آغاز ماه می سال جاری به این سو از جمله 370 ولسوالی 50 ولسوالی را تصرف کردند و این روند هنوز هم ادامه دارد. نماینده خاص سازمان ملل برای افغانستان هنگام ارائه گزارش به شورای امنیت سازمان ملل وضعیت جاری در افغانستان را قابل نگرانی خوانده است. دیبورا لاینز میگوید طالبان خلاف تعهدات خود خشونت‌ها را چند برابر در افغانستان افزایش دادند و این حراس موجود است که در نتیجه وضعیت جاری دستاوردهای چند دهه گذشته در افغانستان از بین برود. این حملات طالبان مستقیماً خلاف بیانیه‌های رئیس کمیسیون سیاسی است که میگوید ما آماده هستیم که با جناح‌های دیگر در فضای احترام متقابل به پیش برویم و به توافق برسیم، اما طالبان می‌خواهند که پس از تکمیل روند خروج نیروهای خارجی مراکز ولایات را نیز تحت تسلط خود درآورند. وی گفته است از آغاز ماه می سال روان میلادی به این سو از جمع 370 ولسوالی در افغانستان 50 ولسوالی به دست طالبان سقوط کرده است و این روند هنوز هم ادامه دارد.
لاینز میگوید ادامه عملیات نظامی از سوی طالبان سبب ادامه خشونت ها می شود، اما ایجاد هر گونه حکومت از طریق زور در کابل به هیچ کس قابل قبول نیست. وی میگوید رسیدن به قدرت از طریق زور و انحصار در افغانستان قابل قبول نیست و مخالفت ها به سطح منطقه و جهان در برابر آن موجود است. راه اندازی عملیات شدید نظامی از سوی طالبان سبب ادامه خشونت ها می شود. ایجاد هر گونه حکومت از طریق نیروی نظامی در کابل خلاف توافق مردم افغانستان و کشورهای منطقه است و به سطح جهانی با این گونه حکومت مخالفت می شود. نماینده خاص سازمان ملل برای افغانستان می گوید انتظار می رفت که طالبان مذاکرات متوقف شده در دوحه را مجدداً آغاز کنند و در کنفرانس ترکیه نیز اشتراک نمایند، اما می افزاید آنان در این مورد هیچ گونه پاسخ نداده اند. دیبورا لینز می گوید تنها یک راه در افغانستان موجود است که این را برگشت طالبان و حکومت به مذاکرات صلح است، اما وی هشدار داد هر گونه وضعیتی که در افغانستان به وقوع می پیوندد عواقب جهانی دارد، پس باید به آن توجه شود. یگانه راهی که قابل قبول می باشد این است تا طرف های دخیل از جنگ دست بردارند و به میز مذاکرات برگردند. چیزی که در افغانستان به وقوع می پیوندد عواقب جهانی دارد. به همین دلیل نیاز است تا شورای امنیت باید به گونه کامل از وضعیت بحرانی در افغانستان آگاه باشد. این نگرانی سازمان ملل در رابطه با خشونت‌های جاری در افغانستان در حال است که طالبان در این اواخر درگیری و جنگ‌ها را بیشتر از هر وقت دیگر تشدید نمودند و چندین ولسوالی را نیز تصرف کرده اند. امریکا میگوید آنان و جهان حکومتی را در افغانستان به رسمیت می‌شناسند که از طریق اعمال و زور ایجاد شده باشد. لیندا توماس گرینفلید نماینده امریکا در سازمان ملل در اظهارات تازه خود گفته است که جهان در افغانستان امارت اسلامی و یا حکومتی که از سوی طالبان ایجاد شود را به رسمیت نمی‌شناسند که آن از طریق زور ایجاد شده باشد. این دیپلمات آمریکایی گفته است که آمریکا خواهان پایان جنگ جاری در افغانستان است و با این کار مخالفت میکند که کسی خود را از طریق زور یا اسلحه به قدرت برساند. این در حالی است که در این اواخر درگیری ها تشدید شده است. طالبان برخی ولسوالی ها را تصرف کردند و بر ضد آنان خیزش های مردمی نیز افزایش یافته است. شورای جهادی در شرق کشور بر مردم عام بر ضد طالبان اسلحه توزیع کرد. حضرت علی عضو رهبری شورای جهادی میگوید اگر طالبان با نیروهای امنیتی به جنگ ادامه میدهند، آنان به حمایت از نیروهای امنیتی با افراد مسلح خواهند جنگید. شورای جهادی اردوی پاکستان را نیز متهم کرده است که در صفوف طالبان 90% جنگجویان سربازان اردوی پاکستان هست. این قیام کنندگان مسلح مردمی برای جنگ بر ضد طالبان آماده شدند. حضرت علی رئیس شورای جهادی شرق کشور که بر ده ها تن اسلحه توزیع کرد هشدار می دهد که اگر طالبان به صلح تن ندهند این خیزش کنندگان و حمایت نیروهای حکومتی بر ضد طالبان می جنگند. اخپل دغه بچان و رود پار زمنم داره دلیم کده افغانستان دی پیلی داره دی پاره ای ولکه یو قدم واخل نن زد افغانستان ملی اردو زما بچه ده خاوره زما خاوره ده ملت زما ملت ده زدان استاسو خاک قربانم. اعضای رهبری شورای جهادی اردوی پاکستان را نیز متهم کردند که مستقیما از طالبان حمایت میکنند. آنان میگویند در صفوف طالبان در افغانستان 90% ملشه های پاکستانی حضور دارند که بر ضد نیروهای امنیتی افغان میجنگند. اتفاق بام یووی لار بام ساتلی وی طالب چراغ له ورته سړی ولېګه چې راز خو مسلمانم ولې می وایني کپو خبره ده وشو خبره ور سره او کاونه شو بیا بوله لار ورته وخی چې تاسو سره خپل ټوپک لاس کې دی پوکا کرے ولا بیا دا افغانستان ایرګر چا پیرا دا زمون کول دی پدا دیوالونو پدا دروازو باندې سو کاوري د دې مرګ روا دی زمون ټولو دشمن دی دشمن دی کنه دی. بزرگان قومی از حمایت نیروهای امنیتی و دفاعی افغان سخن می‌زنند. آنان نیز از طالبان می‌خواهند که از جنگ دست بردارند و به صلح روی آورند. در غیر آن، آنان را با واکنش‌های مردمی با شکست مواجه خواهند ساخت. حامد کرزی رئیس جمهور پیشین کشور میگوید که پس از حضور 20 ساله آمریکا نیز گروه داعش و گروه‌های تروریستی دیگر در افغانستان فعالند.
حامد کرزی که به نشست امنیتی مسکو به گونه آنلاین سخنرانی میکرد در رابطه با وضعیت جاری در افغانستان ابراز نگرانی میکند و تاکید میکند که خطر گروه داعش و گروه های توریستی دیگر هنوز هم متوجه افغانستان و کشورهای منطقه است. هرچند رئیس جمهور پیشین تلاش های پاکستان و کشورهای منطقه را برای صلح افغانستان مهم می خواند، اما می گوید که مذاکرات نتیجه نداده است و جنگ با گذشت هر روز در افغانستان افزایش می یابد. همکار ما جعفر فیصل جزئیات می دهد. در حالی که روند خروج نیروهای خارجی از افغانستان رو به تکمیل است، حامد کرزی رئیس جمهور پیشین کشور می گوید تهدید گروه های تروریستی در افغانستان هنوز هم موجود است. کرزی هنگام سخنرانی آنلاین به نشست امنیتی مسکو گفت وی نمی‌داند انگیزه حملاتی که از سوی گروه تروریستی داعش در افغانستان صورت گرفته از چیست و چرا این گروه هنوز هم نیرومند است. ما نمی‌دانیم که گروه داعش چرا کودکان افغان را می‌کشند. ما نمی‌دانیم که داعش برای چی دختران متعلم مکاتب ما را هدف قرار می‌دهند. شاید به این هدف که افغانان تنها اند و یا مبارزه ضد تروریسم امریکا در افغانستان ناکام شده است، همین سخن است یا که انگیزه دیگری دارد. حامد کرزی رئیس جمهور پیشین همچنان در رابطه با وضعیت جاری امنیتی در کشور ابراز نگرانی میکند و میگوید که مذاکرات صلح 3 سال گذشته میان حکومت افغانستان و طالبان در قطر هیچ گونه نتیجه نداده است. And the Afghan people wholeheartedly supported this peace process. افغانان با تمام قوت از پروسه صلح حمایت میکنند. افغانان چشم به راه صلحند. اما نزدیک به 3 سال از مذاکرات صلح افغانستان میان امریکا و طالبان سپری میشود. اما برعکس، هنوز هم با گذشت هر روز دامنه جنگ در افغانستان گسترش مییابد. حامد کرزی به این باور است که جنگ و صلح در افغانستان با ابعاد پیچیده منطقوی گره خورده است و نقش چین، هندوستان، پاکستان و ایران را برای صلح افغانستان سازنده می خواند، اما از ایران می خواهد که تلاش های اخیر در بخش صلح افغانستان را همراهی کند. انتظار داریم که ایران نیز با تلاش های اخیر صلح در افغانستان همراه شود. ما همچنان می خواهیم که هندوستان، پاکستان و چین نیز با پروسه صلح افغانستان همکاری های لازم کنند، زیرا صلح و جنگ در افغانستان وابسته با ثبات منطقه است. حامد کرزی جمهور پیشین در حال در رابطه با وضعیت جاری افغانستان ابراز نگرانی می کند که جو بایدن رئیس جمهور آمریکا به رئیس جمهور افغانستان و هیئت همراهش دعوت سفر به آمریکا داده است و گفته می شود که در جریان این سفر نقشه راه برای حل بحران افغانستان ترتیب شود. سرگی شویگو وزیر دفاع روسیه گفته است که آمریکا در نتیجه حضور 20 ساله خود در افغانستان در رابطه با ایجاد یک حکومت باثبات در این کشور ناکام شده است و افغانستان با خطر جنگ‌های داخلی مواجه است. ریانوستی نیوز از قول شویگو گفته است که حفظ دستاوردهای اخیر در افغانستان با توجه جدی کشورهای همسایه و همچنان کشورها و سازمانهای جهان نیاز دارد. شویگو افزوده است که پس از خروج نیروهای خارجی احتمال دارد که جنگ‌های داخلی در افغانستان دوباره آغاز شود و این کار سبب خواهد شد که مهاجرت‌های گروهی و افراطیت در کشورهای همسایه گسترش یابد. و این اظهارات را پس از آن می‌کند که در این اواخر خشونت‌ها در افغانستان از سوی طالبان افزایش یافته است و در برخی ولایات شماری از مردم بر ضد این گروه اعلام جنگ کردند. نمایندگان کندوز در شورای ملی میگویند که تمام ولسوالی‌های این ولایت را طالبان تصرف کردند. وکیلان و فعالان مدنی این ولایت در کابل هنگام یک کنفرانس خبری گفتند که در نتیجه جنگ جاری در ولایت کندوز هزاران خانواده بی‌جان شدند و اگر به کندوز توجه نشود و سربازان هر چیز را اکمال نشوند، این ولایت به دست طالبان سقوط خواهد کرد. آنان از طرف‌های داخل جنگ می‌خواهند که از خانه های افراد ملکی به حیث سپر استفاده نکنند و به گفتگوهای صلح ادامه بدهند تا جنگ جاری به پایان برسد. شماری از وکلا و فعالان مدنی ولایت کندوز اینجا در کابل تجمع نمودند. از هر دو طرف جنگ می خواهند شماره از وکلا و فعالان مدنی ولایت کندوز اینجا در کابل تجمع نمودند. از هر دو طرف جنگ می خواهند که دست از جنگ بردارند و به زندگی افراد ملکی توجه جدی کنند.
آنان همچنان می افزایند تمامی راه‌های مواصلاتی کندوز بسته شده است، هر روز زنان و کودکان کشته می شوند، قیمت‌های مواد خوراکی نیز چندین برابر افزایش یافته است. مردم نان به خوردن نداره، یک هفته میشه مردم آب نداره، آب آشام میدنی، یک نان یک قرص نان به 100 افغانی پیدا نمیشه. مردم دچار مشکل هستن، زخمی ها بیش از حد هستن، هم از نظامی ها و هم از ملکی. و در اینجا در شفاخانه ها که هم در شفاخانه MSF و هم در شفاخانه دولتی کمک های اولیه مطلقا خلاص شده. نمایندگان مردم کندوز در شورای ملی میگویند که تمامی ولسوالی های کندوز را طالبان تصرف کردند و تنها ساختمان ولایت و ریاست امنیت ملی در کنترل نیروهای افغان است. کندوز 9 ولسوالی داره، هر 9 ولسوالی همگیش سقوط کرده، صرف داخل ولایت مانده که در داخل ولایت جنگ جریان داره. طالبا کوشش داره که ولایت و قماندانی و ریاست امنیت بگیره، صرف اینم سر دوره را داریم که اینا خود نجات بده سر دوره. بس محمد جان که به تازگی از کندوز به کابل آمده است میگوید جنگ های شدید مردم را با مشکلات جدی مواجه کرده است و طالبان از خانه های مسکونی به گونه سپر استفاده می کنند. نه نظامی هستیم، نه مخالفین هستیم، نه در جمع دولت. خب درد ما این است که ما یک لقمان ها کجا کنیم، چه رقم کنیم، کجا بره. کندوز ولایت په شهر سیمی که هغه سیمی که چلت ملکی و گیری دی طالبان دی اغوی کورون سپر جور کرده، یا هم دغه خلق نه سپر پتوگه استفاده کرده، ولتا دوی حضور لری دی خلق کورون دوی هم جگره کوی. همه ولسوالی های ولایت کندوز در حال به دست طالبان سقوط می کند که در حدود 700 سرباز امنیتی پس از محاصره 3 روزه دشت آبدان این ولایت از محاصره کشیده شدند و به مرکز کندوز رسیدند. در نتیجه انفجار برای یک اراده بس 303 در منطقه کشکنه خود ولایت کندهار 5 تن کشته و 19 تن دیگر زخمی شده است. بر اساس گزارش ها 24 تن در 12 امبولانس به شفاخانه میرویس منتقل شدند که در جمع کشته شدگان 4 کودک و 1 مرد شاملند و 19 تن دیگر زخمی شدند که از این جمله 11 مرد، 5 زن و متبقی کودکانند. مسافران زخمی این رویداد میگن انفجار در نتیجه بی‌احتیاطی راننده موتر صورت گرفته است و راننده بر راه رفته است که قبلا برای وی در رابطه با وجود ماین ها در این منطقه گفته شده بود. نتیجه انفجار بر یک موتر مسافربری نو 303 در منطقه کشک نخوت ولایت کندهار 24 مسافر کشته و زخمی شدند. مسافرین قرار میگویند بیشتر اوقات در نتیجه درگیری ها میان طالبان و حکومت مردم ملکی متضرر میشوند و قربانی میدهند. آنان میافزایند که طرف های دخیل باید به زندگی مردم ملکی توجه کنند. نارسلای نمایندگی در دقیق موتر تا مونگو وقت در رو را دی میوان تا چراور رسید در کشکین خود تا دشت تا چراور رسید در دقیق که تالیگبان و یک چک پوس اگه تا چراور رسید در مونج ورتو ولی رو را چه بده خوابان مزه پا اگه زمان خبر نمانه لکه تالیبان مخت و تالیبان مخت در دبر ایخه وی سری دبر ایخه وی اگه ول دالا را بند در رو را دست مزه دا کش پریج بلا بل کش لار شید و د طالبان هغه هم ونه منل از موږ هغه هم نه منل بالا د ډبرو سربیره واخته څه په بل طرف چې راته اوسه بالا درب سو مینه وو دغه پیسه دغه سی وو چې ورور موږ سره لارم غلطه سو بالا و ټکان پر کېده لغه ټکان دوه رنگ استاد ورکړه بالا په دغه رنگ سربیره بالا په بلاړ ول پروا نه کېده دغه ټکان دي هغه چې را لخر مانده ته ودرېدل بالا په مانده موټر ګټ موږ نارې پر وې چې ورور مکه مینونه دي مینونه دي یار شل کېنه چې تیر چې غړم به وره باندې. در این حال داوود فرهاد رئیس شفخانه میرویس کندهار این رویداد را تایید می کند و می گوید در این انفجار 5 تن کشته شده و 18 تن دیگر زخمی شدند. شپه پردبینیم و جوبانی مشت دروشت شهیدان و مجروحین را ورسیدل چه دا جمله که اطلس مجروحین زخمیان و 15 شهیدان و دو جمله که در زخمیان پا جمله که چلور شدی زخمیانی بیه شپاج انجونی زخمیانی وی، شپاج نارینا زخمیان و دو آلوکان زخمیان و او پشیدان که چلور ماشومان انجونی وی او یوم نارینا و. قابل ذکر است که بیشتر اوقات در درگیری ها میان اطراف دخیل در جنگ مردم عام متضرر می شوند. اما مسافرین این بس می گویند این رویداد در نتیجه بی احتیاطی راننده به دلیل صورت گرفت که قبلا در مورد وجود ماین ها در این جاده به وی گفته شده بود. طی 24 ساعت گذشته در نتیجه ویروس کرونا 86 تن در کشور جان دادند.
وزارت صحت عامه میگوید که در 24 ساعت گذشته 1575 واقع مثبت ویروس کرونا در کشور ثبت شده است. به گفته این وزارت در همین مدت 86 بیمار مبتلا به این ویروس جان داده و 537 تن دیگر دوباره شفا یافتند. بر اساس معلومات اخیر وزارت صحت عامه تا اکنون شمار مجموعی مبتلایان به ویروس کرونا در کشور به 100532 و شمار وفیات به 4452 تن رسیده است. مقامات ترکی و آمریکایی در رابطه با تأمین امنیت میدان هوایی بین المللی حامد کرزی گفتگو میکنند. منابع در وزارت دفاع ترکیه گفتند که در روزهای نزدیک یک هیئت آمریکایی به ترکیه سفر میکند و آنجا در رابطه با تأمین امنیت میدان هوایی بین المللی حامد کرزی با مقامات این کشور بحث و گفتگو میکند. تا اکنون مشخص نشده است که این دیدار به کدام سطح خواهد بود، اما آمریکا میخواهد که ترکیه مسئولیت تامین امنیت میدان هوایی کابل را بر عهده گیرد. وزیر امور خارجه ترکیه نیز دو روز قبل گفته بود که آنان برای پذیرفتن این مسئولیت آمادند و به گفته وی این کار نه تنها برای افغانستان مهم است، بلکه برای مسئولیت ماموریت دیپلماتیک تمام کشورها اقدام بجا است. هزاران تن در مراسم ادای جنازه عثمان کاکر معاون حزب عوامی ملی پشتونخوا اشتراک کردند. سخنرانان هنگام سخنرانی های خود گفتند با وجود اینکه وی در حادثه ترافیکی زخمی شده بود سپس وفات نموده است، اما مرگ وی تصادفی نیست بلکه کشته شده است. از سوی دیگر احسان الله احسان سخنگوی پیشین طالبان پاکستانی یا TTP گفته است که قبلا لست برخی افراد به وی داده شده بود و برایش گفته شده بود که باید کشته شوند و در این فهرست نام های عثمان کاکر، عضو ارشد جنبش نجات پشتونها، دکتر سید عالم مسید و افراسیاب خطک سیاستمدار مشهور شامل بودند. حامد کرزی رئیس جمهور پیشین در مکالمه تلفنی با محمود خان اچکزی رئیس حزب عوامی نشنل مراتب همدردی خود را به مناسبت وفات عثمان خان کاکر معاون حزب یاد شده ارائه کرده است. ادامه خبرها تا لحظات دیگر. با ادامه خبرها خوش آمدید. اکنون همچنین خبر از جهان. در نتیجه انفجار در شهر لاهور ایالت پنجاب پاکستان به 19 تن تلفات وارد شده است. بر اساس گزارش رسانه‌های محلی این انفجار امروز در منطقه جوهرتاون شهر لاهور این ایالت به وقوع پیوسته است که در نتیجه آن 2 تن کشته و در حدود 17 تن دیگر زخمی شدند. گفته می شود که در نتیجه این انفجار خسارات سنگین مالی نیز برای مردم محل وارد شده است. مقامات پاکستانی گفتند تا اکنون چگونگی انفجار مشخص نشده است، اما در این رابطه تحقیقات آنان جریان دارد. مقام‌های آمریکایی به اتهام نقض تحریم‌های آمریکا ده‌ها وبسایت وابسته به دولت ایران را که به گفته آنان اکثر این وبسایت‌ها معلومات نادرست را نشر می‌کردند و یا با گروه‌های تروریستی روابط داشتند مسدود کرده است. وزارت عدلیه آمریکا در یک خبرنامه گفته است 33 وبسایت را که تلویزیون و رادیوی جمهوریت اسلامی ایران نشر می‌کرد و 3 وبسایت دیگر را که از سوی گروه مسلح حزب الله نشر می شد مسدود کرده است. سال گذشته اداره حکومتی آمریکا موسوم به کنترل دارایی های خارجی اتهام وارد کرده بود که تلویزیون و رادیوی جمهوری اسلامی از سوی نیروهای قدس سپاه پاسداران اداره می شود. ممنون از توجهتان به خبرهای این ساعت از کابل نیوز و همچنان برای مشاهده بیشتر برنامه‌ها و خبرهای کابل نیوز صفحه فیسبوک و تویتر را نیز دنبال کنید. شبتان بخیر. خدا نگهدار.